من در این تاریکی فکر یک بره روشن هستم که بیاید علف خستگیم را بچرد. من در این تاریکی امتداد تر بازوهایم را زیر بارانی می‌بینم که دعاهای نخستین بشر را تر کرد. من در این تاریکی درگشودم به چمنهای قدیم، به طلایی هایی که به دیوار اساطیر تماشا کردیم. من در این تاریکی ریشه ها را دیدم و برای بوته نورس مرگ آب را معنی کردم. شب سرشاری بود. رود از پای صنوبرها تا فراترها می رفت. در مهتاب اندود و چنان روشن کوه که خدا پیدا بود. در بلندی ها ما، دورها گم، سدها شسته و نگاه از همه شب نازکتر. دستهایت ساقه سبز پیامی را میداد به من و سفالینه اونس با نفسهایت آهسته ترک میخورد و تپش هامان میریخت به سنگ. از شرابی دیرین شن تابستان در رگها و لعاب مهتاب روی رفتارت. تو شگر، تو رها و برازنده خاک. فرصت سبز حیات به هوای خنک کوهستان می پیوست. سایه ها برمیگشت و هنوز در سر راه نسیم پونه هایی که تکان میخورد، جذبه هایی که به هم می‌ریخت.
از هجوم روشنایی شیشه های در تکان میخورد. صبح شد، آفتاب آمد. چای را خوردیم روی سبززار میز. ساعت 9 ابر آمد، نرده ها تر شد. لحظه های کوچک من زیر لادنها نهان بودند. یک عروسک پشت باران بود. ابرها رفتند. یک هوای صاف، یک گنجشک، یک پرواز. دشمنان من کجا هستند؟ فکر می کردم در حضور شمعدانی ها شقاوت آب خواهد شد. درگشودم، قسمتی از آسمان افتاد در لیوان آب من. آب را با آسمان خوردم. لحظه های کوچک من خواب های نقره می دیدند. من کتابم را گشودم زیر سقف ناپدید وقت. نیم روز آمد. بوی نان از آفتاب سفره تا ادراک جسم گل سفر می کرد. مرتع ادراک خرم بود. دست من در رنگ های فطری بودن شناور شد. پرتقالی پوست می کندم. شهر در آینه پیدا بود. دوستان من کجا هستند؟ روزهاشان پرتقالی باد. پشت شیشه تا بخواهی شب. در اتاق من طنینی بود از برخورد انگشتان من با اوج. در اتاق من صدای کاهش مقیاس می آمد. لحظه های کوچک من تا ستاره فکر می کردند. خواب روی چشمهایم چیزهایی را بنا می کرد. یک فضای باز، شنهای ترنم، جای پای دوست.
نشست مجسمه نشست